خب دوستان سلام، امیدوارم که خوب باشید. من فکر می‌کنم این اولین ویدیو یوتیوب ما باشه. ما تصمیم گرفتیم از این بعد هر مسافرتی که می‌ریم شما هم همراه خودمون ببرید. اینجا هم که دارید می‌بینید فرودگاه سابی‌های استانبول هستش و مقصد اول ما پاریس هست که کلی جای هیجان انگیز قراره بریم. پس با ما همراه باشید. نکته‌ای که هست اینه که فرودگاه سابی‌ها خیلی شلوغه. از جمعیت رو می‌بینید تو تصویر و به نظرم شما وقتی فرودگاه‌های دیگر رو وقتی می‌بینید به ارزش فرودگاه استانبول پی می‌برید و واقعا حرف نداره، بهترین فرودگاه به نظرم تو دنیا. ما پروازمون به فرودگاه اورلی پاریسه که نسبت به فرودگاه چارلز دوگل نزدیکتره به مرکز و شهر. بریم که پروازمون رو داشته باشیم ببینیم فرودگاه پاریس چطوره. اینم قیمت برگر کینگا تو فرودگاه. این از در حال استوری گذاشتن. نظر بر من قرص خواب پیدا میکنه. ببینیم میتونم با 2 تا قرص بخوابم یا نه. دوستان ما وارد پاریس شدیم. پرواز چطور بود؟ فرودگاه چارلز دوگل که خب خیلی قدیمیه و بسیار ضعیف بود، فضاش کوچیک بود تو سفر قبلی که ما پاریس داشتیم، ولی این فرودگاه مشخصه که جدیده. خب طبق معمول اولین کاری که باید بکنیم دستشویی مال ما ایناست. خب بچه‌ها ما داریم میریم به سمت هتل. چمدونامون رو تحویل گرفتیم. حرفی سخنی؟ مراحل از فرودگاه به هتل رسیدن همیشه سخته این قسمت. خب دوستان ما اولین غذامون رو می‌خوایم تو پاریس بخوریم و این برگر رو ما قبلا خورده بودیم، فوق‌العاده است. سیب زمینی‌اش هم که حرف نداره. با یه امروز چون بارون باریده یکم محیط خلوته ولی کیفیت غذاش حرف نداره. اسم رستوران هم کارمینه هستش، کارمینه کافه بیسترو. میتونید سرچ کنید، نزدیک برج ایفله. چطوره؟ عزیزم تا اینجاش نظرت چی بود؟ حتما بیار. فوق‌العاده است. وای وای. البته نمیدونم شاید ما گشنمونه. حتی حوث این غذا رو کرده بودیم. خب بعد از یه پیاده‌روی خیلی زیاد زیر بارون اومدیم با آیناز خانم یه کافه نزدیک برج ایفل.
شیرینی‌های جذابی آورده. خب الان قراره آیناز خانم یه تستی بزنن و من که عاشقش شدم. چطوره؟ نه اونقدر شیرینه که دلتو بزنه، یعنی اندازه شیرینیش فوق‌العاده است. آره هات چاکلتش هم حرف نداشت. اسم اینجا ل مالاکوف. همونطوری که میبینید و مشاهده میکنید آشی که آقا مهدی از اون دسر جذاب درست کرده. چه حلیمش. خب ما رسیدیم به یکی از میادین اصلی پاریس که همه اینجا مشغول عکس گرفتنن. از این میدون خیابون شانزلیزه شروع میشه که یکی از معروفترین خیابون‌های دنیاست و تمام برندهای لوکس اینجا نمایندگی دارن. آره جان، نظرت در مورد پاریس چیه؟ من که عاشق اینجا و اگه قرار باشه که یه روز مهاجرت کنم قطعا به پاریس مهاجرت میکنم، چون که به نظر فرهنگ‌های متفاوت اینجا زندگی میکنن و میشه خودتو باهاش بهت بدی و اینکه شهر عاشقات دیگه واقعا خیلی جذاب. قدم زدن خیابون شانزلیزه حال و هوای دیگه ای داره، با اینکه ما امروز روز اول اون بود و خیلی خسته بودیم نتونستیم بگذریم از قدم زدن تو این خیابون. جلوتر یکی از ساختمون‌های خفن لویی ویتون رو میخوام بهتون نشون بدم که پایینش فروشگاه، بالا هتل و به شکل چمدون‌های معروف لویی ویتون طراحیش کردن. کم کم داریم به جای شلوغ جاده نزدیک میشیم. من اینجا این ساختمون لویی ویتون رو بهتون نشون بدم. کامل تمام نشده، نمای بیرونش رو زدن. این خیابون همینطور ادامه داره این شانزلیزه و در انتها میرسه به موزه لوور. این برند که میبینید JD، این برند تو خیلی از کشور نمایندگی داره ولی حالا تو ایران و ترکیه و اینا نیستش. فوق‌العاده است. لباسای ورزشی، کفشای فوق‌العاده حتما تو برنامه‌تون داشته باشید. اگه تو کشوری که حالا برای مسافرت میرید این برند رو دیدید حتما یه سری بهش بزنید. عزیزم در مورد این صحبتایی که میگن فرانسه همش بوی بد میده و اینا نظرت چیه؟ من اینو قبول ندارم واقعا، به خاطر اینکه شما اصلا میتونید توی مغازه باشه. اصلا قبول ندارم به خاطر اینکه من همچین چیزی احساس نکردم و بستگی داره که خوب کجا بری. توی هر شهری یا هر کشوری شما مناطق خیلی پایین بری قطعا بوی بد رو احساس خواهی کرد، ولی من تا به حال این حس نداشتم. بونجور، سلام بچه‌ها، امیدوارم که خوب باشید. امروز روز دومه، ما دیگه دیشب واقعا چپ کردیم و خوابیدیم تا الان. اومدیم یه محله که کلی کافه رستوران‌های باحال داره و جای دیدنی، مونتمارتر، ما هم ببینیم دیگه. این قطار خیلی جالبه. مربوط به شخصیت
چه مغازه باحالی. میریم به یه لوکیشنی که یه دیوار سالیان سال به تمام زبون‌ها دوست دارم روش نوشته شده. بریم ببینیم فارسیشو میتونیم پیدا بکنیم. خب ما این دیوار رو پیدا کردیم ولی گویا دارن تعمیر میکنن. من تو را دوست دارم پیدا کردم. این از اینا. این هم فارسیش، من تو را دوست دارم. این هم ترکیش، seni seviyorum. مونتمانتر هستیم. اینجا پر از غذایی که حالا مگنتا و سوغاتی های فرانسه رو میتونید خرید بکنید. غذای خیلی نوستالژی داره. جاله یه کافه رستوران معروفه، میخواییم بریم اونجا. اینم ماکارنای معروف فرانسه. این برند خیلی جا هم شعبه داره اتفاقا به اسم چز اوغن. لا نمیدونم تلفظش درست میگم یا نه. حتما اومدید امتحان کنید اینجا رو. خب دوستان ما جاتون خالی اومدیم همون چز اوغن و 2 تا شراب خواستیم و یه بیف، سیب زمینی و سسش و اینا. نظرت چی هستم؟ عالی بود، هم شرابش عالی بود، پاتاتسش هم خیلی خوشمزه بود، خیلی کریسپی و ترده. کافه رستوراناشون واقعا خوشگلن. اون قطاری هم که نشون دادیم اون پایین دست شدیم که میاره اینجا. ما الان تو ارتفاعات پاریسیم که کل شهر رو میتونیم به صورت پانورامیک ببینیم. حالا جلوتر میخوام نشونتون بدم. آیناس خانم که همیشه عاشق کلاهه، اینجا باز کلاه دیدن گویا. بریم ببینیم چه کلاهی دیدن. اینجا یه مغازه‌ای که کلی چیزای دستساز داره، صابونای سنتی و دستساز. کاش میتونستیم بوی این فضا رو هم تو تصویر بهتون نشون بدیم. خب رسیدیم به یکی از باسیلیکاهای معروف پاریس. بنای بسیار زیباییه. جلوتر یه پارک داره و از اونجا هم نمای پانورامیک پاریس رو میتونیم ببینیم. تا حالا یخ زدی یا نه اینجا؟ خیلی سرد. واقعا ما فکرشو نمی کردیم پاریس اینقدر سرد باشه. از تابستون افتادیم تو زمین. نه لباس گرمی آوردیم نه چیزی. Je chancelle avec les yeux bandés. Le chemin à parcourir n'est pas clair. Mes mains tendues, la réponse semble gravée à des milliers de kilomètres d'ici. L'obscurité s'étendait devant moi. Un Rubik cube à parcourir. Était-ce un indice que j'ai entendu à droite? Ce labyrinthe inconnu, je le redoute. Pourquoi suis-je enfermé dans cette énigme? Avec du statique, je dois décoder. Je trébuche, je trébuche, je trébuche. Merveille. Et si la réponse n'était pas sur cette route? Pour trouver la pièce insaisissable, je me mets à genoux. خب ما افلومونو گرفتیم. Je sens le sentiment d'une solution, mais hélas ça s'éteint avec la brise.
résigné, je marmonne au secours, mais personne ne vient à mon secours. Et les vagues du peseur. دوستان ما الان تو خیابون مونتین هستیم، یعنی بلوار مونتین که همه برندهای خاص و پرمیوم اینجان. آیناز خانم هم که خریدشونو کردن. جالب اینجاست بعضی برندها 2 تا مغازه داره، مثلا یا 3 تا، مثلا شنل اینجا هست، این سمت هم بود، فندی، سان لورنس، سلین، هرچی برنده که جیب شما رو بخواد خالی کنه اینجاست. دوستان یه چیز میخوام بهتون نشون بدم ببینید. بانک ملی ایران که خیلیاتون میدونید تو پاریس نمایندگی داشت. دوستان ما یه سر اومدیم تهران، یه کار بانکی داشتیم. نه ببخشید، این بانک ملی شانزلیزه است تو پاریس که از زمان قبل انقلاب اینجا شعبه داشت. دفتر هواپیمایی هما هم هست البته اگه پیداش بکنن. ساختمون خوشگلی. خب ما رسیدیم به انتهای اون بلوار که میرسه به همین رودخونه معروف پاریس و برج ایفل. هوا خنک سرد نمیشه گفت، ولی شانس آوردیم که امروز دیگه فعلا بارون نباریده. حالا میریم به یه رستوران معروف آنتریکوت که لانتریکوت د پاریس اسمش. آیناز خانم هم که اینجا خسته و کوفته. البته تا قبل از خرید خسته نبود، بعد از خرید خسته شد. کمرش شکست. کمر شما شکست یا کمر یکی دیگه. این هم همون رستورانی که بهتون گفتم. الان بیرونم صف، البته شانس آوردیم صفش کوتاه کنار خیابان شانزلیزه. این برند هم که خب دیگه از قدیم هممون باهاش خاطره داریم، رنو که برای فرانسه است. این هم که جلوه فکر کنم رنو 5 که به شکل اسپورت طراحیش کردن. این همون رنو 5 که یه به زودی قراره ترکیه هم بیاد، کاملا به شکل الکترونیکی. ظاهرش رو تقریبا تونستن که به شکل همون سنتیش نگه دارن. اینم ایران ایری که تو بهترین نقطه شانزلیزه است، یه زمانی بروبیایی داشت. خب دوستان ما اومدیم به سفورا که همه خانم ها شدشن. واقعا خیلی بزرگه. این هم برند ایسو. این هم وضعیت صف این رستورانه. کنم یه 40 دقیقه ما باید تو صف باشیم. خب ما بعد از چقدر طول کشید ما تو صف باشیم؟ یه ساعت و نیمی تو صف بودیم.
قبلش با این سالاد شروع میشه. 2 تا هم آنتریکوت گفتیم، منتظریم که اونا هم بیاد. ارزش 1 ساعت منتظر بودن رو داشت. ببین خیلی خوشمزه است، ولی 1 ساعت و نیم. آره، یعنی شما انتظار این نداشته باشید که 1 ساعت تو صف باشید یه چیز خارق‌العاده‌ای میخواد بیاد سر میز. خوشمزه است ولی باید بدون صف باشه. سلام بچه‌ها، امیدوارم که خوب باشین. امروز روز سوم از سفر ما به پاریسه که اومدیم اینجا به اسم پلیس د بوسکس، اگه اشتباه نکنم تلفظشو. یه پارک خیلی دنج و منظمه که حالا مهدی جان به شما نشون بده. خیلی فضای دنج و باحالی داره. بعد خیلی فضاش دنجاره. دور و برش هم پر از این کافه رستورانای کوچولو و آنتیکه. به نظرم فضای قشنگ فرانسوی رو بهتون میده. حالا تصویر هواییشو براتون میذاریم. کاملا به شکل مربع هستش. ما داخلی گالری هستیم که این مجسمه رو حتی بخواید میتونیم به هر نقطه از دنیا میفرستن و همه کشورها مرسال داره. این مجسمه به طور مثال 31,000 یوروه. ارتفاعش 1 متر 38,900. مجسمه 1 متریش 38,000 یورو قیمتشه. اینجا یه گلابی بود خیلی خوشگل بود. آره از این بره. دوستان پایین این ساختمونا دور تا دور کلی گالری و فضای هنری هست، یعنی فوق‌العاده است کاراشون. ما حالا یه سریاشون رو ویدیو گرفتیم براتون. اینجا هم یه کافه معروفی هست به اسم کارته که خب طبق معمول باید تو صف باشیم تا نوبت اون بشه، ولی مشخصه که این لوکیشن خوب و لول بالاییه. از تیپ افرادی که ما اینجا داریم میبینیم مشخص. در کل به نظرم اینجا اونایی که خیلی هنری هست و تو کار آرت یا مثلا مجسمه های یونیک آنتیک، مثلا اینجا خیلی، یعنی دور تا دورش اینجوریه به نظر من. بیاید حتما ببینید، دیدنش خالی از لطف. خب بالاخره بعد از این سفر طولانی بریم تست کنیم که 2 تا لاتو سفارش دادیم. می‌بینم کراسان شکلاتی. چطوره؟ خوبه؟ سرده ولی پس تا سردتر نشده من برم. خب دوستان ما رسیدیم به یکی از رستوران‌های معروف دیگه پاریس به اسم لا بوگوئته، اگر اشتباه تلفظ نکرده باشم. تست کردی؟ جوریه به شکل ساندویچی. ما چون دیگه خیلی گشتمون نبود یه دونه گرفتیم نصف کنیم. میتونید اینجا شراب هم سفارش بدید باهاش. 3 مدل کلاسیک و ایکس لارج و بیگ داره. اومدیم اینجا غذا بخوریم. از خانم همه رو وقف این پرنده کرد.
دیگه قطعا میخوری دیگه. واقعا خوشمزه. به نظرم تا الان بهترین رستورانی بود که رفتیم. این ساختمونی که میبینید تمام تأسیساتش بیرون از ساختمونه. ما هم دقیقا کنارش نشستیم یا جوی چایی بخوریم. ایشون حوث چایی کردن. این هم یه پاساژ معروف به اسم BHB مارائیس. خب دوستان ما رسیدیم به رودخونه سن که اگر دیده باشید یه فیلم سینمایی خیلی خفنم تو این رودخونه هستش که ماهیای آدمخوار عین مسابقات شنا اینجا هستش. حتما اگر ندیدید ببینید. همون سمتشه. ما حالا داریم میریم کاتدرال این سمت رو ببینیم. خسته شدی؟ امروز چند تا فاز از پاریس دیدم. حس ایتالیا بهم دست داد، حس آمستردام بهم دست داد. همه این حسا رو داشتم ولی چون این فیلمو ندیدم حس پاریس هم همه این حسا رو تجربه. اینجا هم حس آمستردام. این هم دوتایی بود. شبیه کلیسای کلنه. خب اینم کلیسای نوتردام. خیلی بنای بلند و با عظمتیه. خب ما باز اومدیم به یه رستوران خاص که این برگر و پاتاتس رو بخوریم. عزیزم بزن به سس. چطوره؟ خوب باشید. خب رسیدیم به روز 4 از سفر. برنامه دیروز یعنی روز 3 یادتون باشه کلا ما مهدی بود. امروز با منه. با ما همراه باشید. کلی هم لباس آوردیم که عکس بگیریم از ایشون. لای باشه. چون امروز روز عکاسی. تو مترو M6 هستیم. منتظریم که مترو بیاد و بریم ابتدای خیابون شانزلیزه. از اونجا سوار یه مترو دیگه میشه میریم موزه لوور. این دستگاهایی هم که تو مترو هست فکر نکنید که ارزونه. مثلا آب بیرون 1 یوروه ولی تو دستگاه 2 یوروه. نکته دیگه که بخوام بگم اگه خواستید هتل بگیرید سعی کنید تو نزدیک این مترو باشه، دوپلکس، چون هم قیمت هتل‌ها خوبه و هم دسترسی‌های خیلی خوبی داره. 2 تا خط مترو از اینجا رد میشه، هم به مرکز نزدیکید و هم قیمت هتلاتون مناسبه. در ضمن متروهایی که به هم دیگه وصلن و شما مجبورید مثلا برای رسیدن به یه مقصدی از 2 تا لاین استفاده بکنید، فکر نکنید که 2 بار باید کارت متروتون استفاده کنید. با 1 بار استفاده از بلیتتون میتونید تا 2 تا 3 تا خط عوض بکنید. خب ما از مترو پیاده شدیم. اسم ایستگاه هم موزه لوور هستش. بریم اونور.
قرمزه. اینم عظمت موزه لوور، واقعا ابهت خاصی داره. پیرامیدی که وسط ساختمونه واقعا خفنه. عظمت موزه لوور رو میبینید. اصلا هر گوشه اینجا خیره کننده. البته ما این سری دیگه داخل خدای لوور نمیریم، چون دفعه قبل رفتیم اومدن به اینجا خالی از لطف نیست و یه کافه خیلی باحال پیدا کردیم. امروز میخوایم با هم بریم اونجا. ازم اون بریم. چه حسی داری؟ 1 سال و نیم پیش ما اینجا بودیم. آره. سالن ایرانش باحاله، از یه طرف هم ناراحت کننده که چرا اونا تو خود ایران نیستن، ولی خب از یه طرف هم اینا خیلی بهتر میتونن نگه دارن دیگه اینا رو. کل این فضایی که میبینید زیرش، داخل این ساختمونا همه بخشبندی شدن برای آثار تاریخی و باستانی هر کشوری. از همه جای دنیا اینجا آثار تاریخی هستش. لبخند، تابلوی معروف لبخند ژکونت هم اینجا هستش. البته اینم در نظر بگیرید که اگه بخواید مستقیم بیاید اینجا بلیط بگیرید خیلی صف طولانی داره. یه اپلیکیشنی هست به اسم Get Your Guide. اونجا میتونید از قبل رزرو بکنید، بلیطتون آنلاین خرید بکنید و بدون اینکه تو صف باشید برید داخل. خب ما این رستوران خیلی سختی رو بالاخره رزرو کردیم، ببینیم کجا رو برامون در نظر گرفتن. چون اکثرا منوهاشون بدون عکسه، ما میریم تو اینستاگرامشون راحت‌تر بتونیم سفارش بدیم. دوستان ما سفارشمون رو دادیم و چون عکسی پیدا نکردیم این سفارش دادیم فعلا ببینیم چیه. قطعا توش گوشته چون بیف بود با یه سالاد و 2 تا شراب. پیزا مخور ببینیم چجوری. ناصر باز خوبه یه دونه سفارش دادیم فعلا. دوستان ما حساب رو هم گرفتیم 60 یورو. دیدید دیگه خودتون 2 تا شراب بود و یه غذایی که اصلا نفهمیدیم چیه 60 یورو. حالا خودتون تصمیم با شما که اینجا بیاید یا نه. خب مشخصه که کجا اومدیم. نمایندگی آدیداس شانزلیزه.
Avec toi la gravité en justice, l'assiduité à payer, quel bel édifice. Et poids dans les mains, le temps dans les yeux, faisant trembler le monde un peu nerveux. Chaque goutte de sueur est une victoire. برند فایو گایز تو استانبول نیست، واقعا باید باشه. برند فایو گایز عالیه، نامحدود نوشیدنی میتونید بخورید، کنارش بادوم زمینی میده، اونم آنلیمیت. محتویات برگر رو هم خودتون میتونید انتخاب بکنید چیا توش باشه. خب ما رسیدیم به فایو گایز که انشالله یه روز تو استانبول باز شه. خب داخل اجازه ندادم ویدیو بگیریم، به صورت نامحدود شما هر بار با یه طعم دیگه میتونید نوشیدنی بگیرید. سیب زمینیش اینجوریه، این از هات داگی تو باز کنید. اینم برگرش، چیز برگره، سیب زمینیش ولی عالیه. عزیزم پاریس آزاده ها حجاب. این آینات سفید تمیز. آینا زمستون آورده. چجوری اون با تیشرت؟ اگه بریم شنلی، گوچی، چیزی چی؟ خیلی حالم خوب، لخ میشم ازش. من میشناسم دیگه، من میشناسم خودم. خب دوستان ما اپستور پاریسی. این هم قیمت آیفون 17 پرو 1329 یورو تو اپستور شانزلیزه. بچه امروز به خاطر اینکه آخر هفته شنبه هستش اینجا خیلی شلوغه، یعنی هم شانزلیزه هم ولی فضای داخلی اپستورش خیلی جذابه. اینجا هم دارن امکانات آیفون 17 رو دارن توضیح میدن. خب دوستان دیگه شب آخر پاریسمونه، اومدیم یه تور ایفل داشته باشیم، یه سری عکاسی‌ها بکنیم و خداحافظی کنیم از پاریس، شهر عشاق. پاریس ما بهتون خیلی خوش گذشته باشه. تا شهر دیگه، خدافظ.